فکر میکنید قهوه واقعا در بدن شما انرژی تولید میکنه یا فقط کاری میکنه مغز شما خستگی رو کمتر متوجه بشه؟ مثلا تصور کنید ساعت 7 صبح شما تازه از خواب بیدار شدید، احساس خواب‌آلودگی و کسالت دارید، میرین سراغ دستگاه قهوه ساز، یک فنجون قهوه برای خودتون درست میکنید و اون رو میل میکنید. بعد از یک زمان کوتاهی احساس میکنید تمرکزتون بهتر شده، چشمها بازتر شده و حتی احساس میکنید انرژی شما رو به افزایش هست. ولی واقعا چه اتفاقی در مغز شما رخ داده؟ آیا این قهوه انرژی جدیدی به بدن شما اضافه کرده یا نه؟ با سلام و احترام، سمانه کارکش هستم، دانشجوی پزشکی در کشور چین. امروز میخوایم با هم بررسی کنیم وقتی که شما اولین فنجون قهوه رو نوش جان میکنید دقیقاً چه اتفاقی در مغز شما رخ میده و این چه تأثیری روی بدن شما میذاره. در پایان ویدیو به جواب یک سوال مهم میرسیم: چرا اگر هر روز قهوه میل کنیم بعد از یک مدت تأثیرش کاهش پیدا میکنه؟ ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و تا پایان همراه من باشید. اول از همه قهوه کجا میره؟ وقتی که شما یک فنجون قهوه رو می نوشین، قهوه وارد معده شما میشه و از راه معده جذب خون میشه. از طریق خون به مغز شما میره. در مغز کافئین موجود در قهوه قرار روی سیستم عصبی شما تاثیر بذاره، ولی قرار نیست مثل یک باتری برای شما انرژی جدیدی تولید کنه. در مغز ما پیام عصبی خستگی تولید میشه و این کافئین دقیقاً مثل مهار کننده این پیامه. این پیام اسمش چیه؟ آدنوزین. در طول روز شما در حال کار کردن هستین، فعالیت میکنین، مغز شما خسته میشه و این آدنوزین در مغز شما بیشتر تجمع پیدا میکنه. هرچی که تجمع این آدنوزین در مغز شما بیشتر بالا بره، شما احساس میکنید خسته شدید، نیاز به استراحت دارید، نیاز به خواب پیدا کردید. به این صورته که آدنوزین در مغز شما یک سری جایگاه‌های فعال داره. این جایگاه‌های فعال وقتی که آدنوزین میاد و باهاشون مچ میشه، پیام عصبی رو در مغز ما تولید میکنن. این پیام عصبی دقیقاً همون علت احساس خستگی ماست. اینجا کافئین وارد عمل میشه. کافئین به دلیل ساختار مشابه آدنوزین که داره میره سر اون جایگاه‌های فعال، میشینه، مسدودشون میکنه و نمیذاره دیگه آدنوزین بره بشینه و اون پیام عصبی خستگی رو تولید بکنه و نهایتاً شما دیگه احساس خستگی نمیکنید. به زبان ساده آدنوزین میگه بخواب، تو نیاز به استراحت داری، ولی کافئین میگه صبر کن، من هنوز اینجام. تا اینجا به جواب این سوال رسیدیم که قهوه واقعا برای بدن ما انرژی تولید نمیکنه، فقط کاری میکنه ما خستگی رو کمتر متوجه بشیم و البته که این هم یک اثر موقتی. پس اگر شما کمبود خواب دارید، حتما این کمبود خواب رو باید جبران کنید و به هیچ عنوان نادیدش نگیرید. ویدیوی مربوط به عوارض کمخوابی در بالا برای شما نمایش داده شده. با کلیک روی این ویدیو میتونید مشاهدهش کنید. به جواب باقی سوالات بپردازیم که چرا قهوه برای ما حس خوشایند تولید میکنه و چرا هر روز قهوه میل کردن باعث میشه که بعد از یک مدت اثرش کم بشه. به مسئله جالب ارتباط بین کافئین و دوپامین بپردازیم. دوپامین یک انتقال دهنده عصبی هست که در مغز ما باعث ایجاد احساسهایی از جمله شادی، لذت، خوشحالی، انگیزه و آرامش میشه. خب وقتی که آدنوزین در مغز ما تولید و تجمع پیدا میکنه، مثل یک ترمز برای دوپامین اثر میذاره و وقتی که ما کافئین مصرف میکنیم از طریق نوشیدن قهوه و نمیذاریم آدنوزین فعال بشه و پیام‌های عصبی بعدش رو تولید بکنه، دیگه ترمزی برای فعالیت دوپامین در کار نیست.
دوپامین میتونه با فراغ بال به فعالیت خودش ادامه بده و به ما کمک بکنه در شروع روز احساس شادی داشته باشیم. و به همین دلیله که شما از بعضی از افراد میشنوین میگن ما تا قهوه میل نکنیم اول صبح نمیتونیم روزمون رو شروع کنیم. و یا اینکه میگن قبل از نوشیدن قهوه حتی نمیتونم به کسی سلام صبح بخیر بگم. چرا بعد از اینکه برای مدت طولانی و به صورت مداوم ما هر روز قهوه استفاده کردیم احساس میکنیم مغز ما کمتر پاسخ میده به نوشیدن قهوه و دیگه همون یک فنجانی که در روز اول ما مصرف میکردیم و باعث میشد احساس خستگی ما به کل از بین بره و ما به کل احساس فرش بودن و تازه بودن داشته باشیم، بعد از حدود 10 روز مستمر و مداوم استفاده کردن اون تاثیر اولیه رو نداره. اینجا به مسئله‌ای میرسیم که در علم اعصاب به اون تاکیفیلاکسی یا همون تحمل دارویی گفته میشه. وقتی که به صورت مداوم ما این قهوه و کافئین رو وارد مغزمون میکنیم، مغز هم سعی میکنه خودش رو تطبیق بده و در نتیجه اثر قهوه کاهش پیدا میکنه. خب ما چه کاری میتونیم انجام بدیم تا این اتفاق رخ نده؟ اولین کار اینه که قهوه ننوشین مگر اینکه سطح آدنوزین در مغز شما احساس کنین بالا رفته باشه. یعنی در شروع روز شما از همون ابتدا قهوه رو ننوشین، صبر کنین حدود 1 الی 1 ساعت و نیم بعدش. به خودی خود وقتی که شما تازه بیدار میشین، کورتیزول در مغز شما و بدن شما اونقدر بالا هست که باعث بشه که شما حدود 1 الی 1 ساعت و نیم بتونین بیدار بمونین و بعد از اون بخواین به سراغ نوشیدن قهوه برید. دومین کاری که میتونین انجام بدین اینه که روزهای استراحت برای خودتون بذارین. روزهای آخر هفته به عنوان مثال شما نیاز ندارین که مثل روزهای کاری هفته فعالیت بالایی داشته باشین. پس قهوه رو در روزهای تعطیل حذف کنید. و سومین کاری که میتونین انجام بدین اینه که دوز رو ثابت نگه دارید. اگر میبینین بعد از خوردن 1 فنجان قهوه احساس خستگی دارین، این دوز رو تغییر ندین، بلکه به 2 قسمت در روز تقسیمش کنید. به این صورت که اگر شما به عنوان مثال از پودر قهوه های فوری استفاده میکردین و در شروع روز 2 قاشق رو در آب جوش حل میکردین و میل میکردین، خب الان در شروع روز 1 قاشق و در ادامه روز به عنوان مثال بعد از ظهر 1 قاشق دیگر در آب جوش حل کنین و استفاده کنین. این باعث میشه که اون تحمل دارویی شما به قهوه کاهش پیدا کنه. به پایان ویدیوی امروز رسیدیم و یک نکته رو فراموش نکنید. قهوه فقط روی بیداری تأثیر نمیذاره بلکه روی خواب ما هم تأثیر میذاره. هیچ وقت قهوه رو در شب مصرف نکنید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب. تا ویدیوی بعدی با آرزوی سلامت و تندرستی در پناه خدا باشید.